بعضی بازیکن‌ها هستن که برای خوشحالی بعد گلشون تصمیم میگیرن و برنامه‌ریزی میکنن، اما بعضی نه، در لحظه تصمیم میگیرن. اما چی میشه که یه خوشحالی بعد از سالها تو ذهن میلیون‌ها هوادار میمونه؟ امروز میخوام راجع به 2 تا از این خوشحالی گل‌ها صحبت کنیم که تو ذهن هوادارا تا همین امروز مونده و هنوزم راجع بهش صحبت میشه. بعضی بازیکن‌ها هستن که درخشش اونا مثل یه جرقه است. توی یه سال یا یه تورنمنت میان و همه رو شگفت زده میکنن و بعدش هیچ وقت دیگه نمیتونن اون عملکرد رو تکرار بکنن. انگار که رسالتشون فقط توی همون موقع بوده. خیلی وقتا این اتفاق توی فوتبال ملی هم میفته و مثالهای زیادی هست که در این مورد میخوایم به اونا بپردازیم. مثل اوچوا، دروازه‌بان تیم ملی مکزیک، کسی که همیشه تو جام جهانی سوپر واکنش نشون میده و تیمشو نجات میده، اما توی فوتبال باشگاهی موفق نبوده. یا سالواتور اسکیلاچی، مهاجم ایتالیا توی جام جهانی 1990 که تو سطح باشگاهی موفقیت خاصی نداشت، اما ناگهان ظهور کرد و آقای گل اون جام لقب گرفت. خلاصه که برای خاطره ساختن توی فوتبال حتما نیاز نیست سوپر استار همیشه در اوج باشید. همین اول کار فراموش نکنید که کانال طرفداری پلاس رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهای ما رو ببینید. خب امروز می‌خوام راجع به 2 تا گل صحبت کنیم که خوشحالی بعد گلش خیلی سر و صدا کرده. حسین هم اینجا با منه. حسین بحث این گل چیه؟ کدوم بازیاست؟ اولیش بازم همون یورو 96 این یورو 96 خیلی یورویی بود که اتفاق و حواشی زیاد داشت. 2 تا یورو 96 و 2000 از اون یوروهای کلاسیکه که تو ذهن همه مونده، هم به خاطر ستاره‌هاش هم بین 2 دورم هست، یعنی بعد از این یه دوره خاص فوتبال و قبلش هم یه دوره خاص. توی یورو 96 انگلیسی میزبان بازی اولش رو با سوئیس مساوی کرد و بازی دوم بعد جلوی اسکاتلند قرار می‌گرفت که خب اینا همه بریتانیان و اسکاتلند برادرمون و فلان اینا. اما یه حاشیه‌ای داشتن. تیم ملی انگلیس توی اردوی مقدماتشون قبل از یورو توی هنگ کنگ گاسکوین، هری ردنپ و شرینگهام این تد شرینگهامه. گاسکوین فکر کنم. نه این تد شرینگهامه قطعا. شرینگهام. آره گوشاش. اونم که خدای لیورپولیا. آره. رابی فاولر. اینا توی هنگ کنگ یه شب اردو رو ترک میکنن میرن دیگه خوشگذرانی تا صبح. یه سری تصاویر ازشون منتشر میشه، فکر کنم این گاسکوین که دیگه اصلا سمبل الکلیای تیم ملی انگلیسه. این تصاویر منتشر میشه. آره و خیلی مطبوعات قبل از یورو انتقاد میکنن. بازی اولشون هم جلوی سوئیس مساوی میکنن. یک دیگه انتقادا بیشتر میشه که ما میزبانیم و اومدیم قهرمان بشیم و این چه ورزشه و این چه تیمی اینا. اما توی بازی دوم برابر اسکاتلند 2-0 برنده میشن. گل دومو همین گاسکوینی میزنه که اینجا الان لباسشو پاره کرده. چیکار کرده؟ لباس شرینگهام هم پاره. آره. روی این صحنه که الان می‌بینید خیلی گل قشنگیه. یعنی اصلا گاسکوین خب بازیکن فوق‌العاده‌ای بود. یه دریبل سرپا، یه ضربه سرزرب و شادی بعد گلشون اشاره مستقیم داره به همون اتفاقی که افتاد که اینقدر از ما انتقاد کردین اما ما کارمون رو بلدیم. یه همچین پیامی داره برای مطبوعات. یه تصویری حالا می‌بینید توی پخش ویدیوی بازی صحنه شکار نشد نیست ولی که دارن آب می‌ریزن. ولی توی اون عکسی که ازش گرفته شده پشت دروازه از اون عکسایی شد که تو تاریخ یورو موندگار شد. گاسکوین خوابیده، بازیکن‌ها دارن آبو به شکل همون الکلی که دیدیم قبلش توی هنگ کنگ می‌ریزن تو دهنش. شد تیتر 1 مطبوعات، روزنامه‌ها. اینم همون عکسی که گفتم دیگه. واقعا حاشیه‌ای‌تر از گاسکوین و این گنگشون تو تیم ملی انگلیس واقعا نداشتیم توی فوتبال انگلیس. اینا ردنپ و آلن شیرر استیو مکمنامن فکر کنم ایدهش از آلن شیرر بود چون اینا زیاد. ولی خب آلن شیرر بازیکن با اخلاقی بود. وقتی بخواد از هم تیم حمایت کنه دیگه اصلا چیزی. از یورو 96 که رد شیم، سال 2012 آلمانی که تیم قدرتمند، پرستاره، مربی خوب، اصلا یه امید اول قهرمانی بودن واقعا تو این یورو. تونی کروس شما هم هست توشون و به لحاظ فنی از ایتالیا سرتر. خیلی سرتر. ایتالیا واقعا در حال نسل عوض کردن بود و بازیکن آنچنانی نداشت. مثلا بارزالی، بوفون اینا. بالزارتی مثلا بازی می‌کرد جدا. مونتولیو فکر کن هافکشون بود به جای پیرلو. البته پیرلو هم بود. دیگه داشتن جابجا می‌شدن دیگه. توی مرحله حذفی آلمان ایتالیا با هم می‌خورن. آلمانی‌ها که هیچ وقت تو بازی رسمی نتونستن ایتالیا رو ببرن.
این برگه برنده شد که ایتالیایی‌ها دست بالا رو داشته باشن. بالوتلی گل اولش این شکلی میزنه، شادی معمولی حالا گل زدیم و فلان، ولی نکته‌ای که می‌خوایم راجعش صحبت کنیم گل دوم ایتالیاست. گل دوم ایتالیا بازم توسط بالوتلی زده میشه، بازیکنی که خب به خاطر رنگ پوستش توی فوتبال ایتالیا اذیت هم شد، شعار نجات پرستانه زیاد علیهش دادن. اون طرف هم که آلمان اینا یه زمینه‌های نجات پرستی دارن، فکر کن یه بازیکن سیاه‌پوست توی حذفی یورو بتونه اینجوری جلوی شما بریز. آقایی که آفساید پای لام، بله آقای لام بود. آره اونم نویر بدون حرکت، یعنی واقعا شوتی بزنه که نویر نتونه عکس العمل نشون بده. گل فوق‌العاده‌ای بود، اما فوق‌العاده‌تر از اون شادی این بالوتلی. آره. یه حالت انگار طلب داره از اینا، مثلا ما این طلب اون رو گرفتیم ایول، خوشحالی کرد. اینم از اون صحنه‌ای که از اون شادی گلایی که میمونه. این بالوتلی کلا فکر کنم 35 6 تا بازی ملی داره، 14 تا گل، 2 تاش هم اینجا زده. کارنامه پروپیمون و موفقی نداره تو تیم ملی. به خاطر حواشی و در واقع اخلاقش بود. آره دیگه فوتبالش هم زود تموم شد، یعنی زود از لیگ‌های معتبر اروپایی رفت بیرون و ولی فنیش خیلی فوق‌العاده بود. همین شوتی که دیدین کار هر کسی نبود زدنش. ولی چیزی که از بالوتلی تو نگاه اول به ذهن همه میاد، یکی اون وایال بیزمیه که تو منچستر بود، یکی همین خوشحالی گلش توی که خیلی هم ازش صحنه‌های میم و آره اصلا طنز و اینا ساخته شد. آره سوژه شبکه اجتماعی شد و از تصویر موندگاری بود. مرسی حسین جان، شما به ما بگین که کدوم خوشحالی گل، کدوم صحنه، کدوم حرکتی که بازیکن انجام داد توی ذهنتون مونده، حتما برای ما بنویسین. یادتون هم نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوها رو ببینید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.